سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله العظيم. خدمت همه عزیزان و دوستداران برنامه درس‌های از حج، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. الله سبحانه و تعالی را سپاسگزاریم که بار دیگر توفیق داد تا اینکه در این بار برنامه دیگر و در این سلسله از این برنامه ها در خدمت شما قرار بگیریم. یکی دیگر از افعال و یا اعمالی که حاجی انجام میده وقتی وارد مکه مکرمه شد طواف هست. قبلا پیرامون دروسی که از احرام و از تلبیه و از خود شهر مکه مکرمه اشاره کردیم. حالا وقتی که حاجی وارد مسجد الحرام میشه طواف میکنه. گفتیم که بحث ما اینه که ما از این طواف چی درس میگیریم، به احکامش و مسائلی که مربوط به احکام حج هست بحث ما نیست. الله سبحانه و تعالی بیان میفرماید مردمان را صدا بزن و آواز بدی، از هر طرف می آیند در این سرزمین و گرد این کعبه معظمه و مشرفه. در اخیر این آیه مبارکه الله سبحانه و تعالی میگه ولیطوفوا بالبیت العتیق. طواف باید که صورت میگیره بر گرد این خانه عتیق، خانه‌ای که این خانه آزاد شده هست، عتیق هست. آیات زیادی داریم که الله سبحانه و تعالی درباره طواف و درباره کعبه و درباره این عمل مبارکی که طواف هست اشاره میکنه. و همچنین آیه دیگر میفرماید و اذ بوأنا لابراهیم مکان البیت الا تشرک بی شیئا و طهر بیتی للطائفین. الله سبحانه و تعالی میفرماید که ما برای ابراهیم علیه السلام گفتیم که این مکان را تو پاک کن و آماده کن برای طواف کنندگان، برای آنهایی که در اینجا طواف میکنن، به اعتکاف می نشینن، نماز میخوانن، همه این مسائل. و احادیث زیادی هم در این باره هست که رسول صلی الله علیه و سلم ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها میفرمایند که حدیث را صحیح البخاری روایت میکنه، هنگامی که رسول صلی الله علیه و سلم وارد مکه می شدن و بعد می آمدن وضو می گرفتن، بعد از وضو وارد مسجد الحرام می شدن، اولین کاری که می کردن طواف کعبه معظمه و مشرفه هست. حالا طواف حاجی می آیه وارد مسجد الحرام میشه، مقابل حجر الاسود طواف رو شروع میکنه، 7 شوط میگرده، یک طواف هست. حالا این عبادت
این عبادت طواف دیگه در روی کل این کره زمین پیدا نمیشه. شما این عبادت را دیگه در هیچ مکانی ندارید. فقط این عبادت در گرد این بیت عتیق هست و او هم به فرمان صاحب این بیت. الله سبحانه و تعالی فرموده ولیطوفوا بالبیت العتیق. حالا درسی که از این گرفته میشه و حاجی محترمی که تو حاجی عزیزی که حرکت کردی آمدی تا این خانه پروردگار عالم و این بیت عتیق را طواف کنید، باید اینجا لحظات فکر کنید که امروز عبادتی برای من میسر شده که جز در همین مکان در هیچ نقطه از دنیا مسئله طواف نیست. هیچ چیزی قابل و لیاقت طواف نداره که انسان به قصد عبادت طواف بکنه. این عبادت خاصه این سرزمین و خاصه گرد کعبه معظمه و مشرفه هست. درسی که از این میگیریم این هست که طواف خاصه این سرزمین، خاصه این مکان و حتی خاصه گرد کعبه و او هم به فرموده الله سبحانه و تعالی. آیا طواف قبر جایز است؟ آیا طواف یک سنگ و یک درختی که امروز در دنیا در بعضی از گوشه و کنار دیده و مشاهده می شود که بعضی انسانها قبر را طواف می کنن، یک درخت را طواف می کنن، یک سنگ را طواف می کنن، فلان و فلان و فلان و فلان را طواف می کنن، هر چیزی که می خواهد باشد، چی این قبر از پیامبر باشه و چی از اولیا باشه و چی از صالحین باشه، از هر کس که می خواهد باشد، آیا درست هست؟ نه خیر. اگر کسی چنین کرد چی می شود؟ حکمش واضح و مشخص هست. شما ببینید نماز که رکن اساسی دین هست، دستور داده شد که مسلمان ها مدت 16 و یا 17 ماه طرف بیت المقدس نماز می خواندن. و هم به دستور الله سبحانه و تعالی بود. الله سبحانه و تعالی دستور داد مسلمان ها به اون طرف نماز می خواندن. وقتی آیه نازل شد فولی وجهک شطر المسجد الحرام، پس مسلمان ها طرف مسجد الحرام، طرف کعبه معظم و مشرف نماز شروع کردن. اگر امروز کسی بیاید بگوید که قبله من طرف بیت المقدس هست یا طرف فلان و فلان هست، من طرف کعبه نماز نمیخوانم، حکمش چیست؟ واضح هست. شخص کافر شده، حکمی از احکام دین را تغییر داده، منکر آیات قرآن شده، شخص کافر میشه. حالا عبادتی که در ابتدای اسلام برای یک مدت هم تغییر کرده بود از سمت کعبه به سمت بیت المقدس، اگر امروز این عبادت را کسی بیاید تغییر بده به سمت دیگری کافر میشه. طواف از روزی که الله سبحانه و تعالی آدم را خلق کرد، از ابتدای دنیا تا انتهای دنیا، طواف فقط یک مکان داره و یک محل داره و در یک جا الله سبحانه و تعالی دستور به طواف داده. حالا اگر شخص بیایه این طواف را انتقال بده که فلان قبر هم طواف میشه، فلان زیارت هم طواف میشه، فلان درخت هم طواف میشه، فلان و فلان طواف میشه، حکمش چیست؟ واضح و مشخص هست که از دین جدا میشود. چون الله سبحانه و تعالی می فرماید ولیطوفوا بالبیت العتیق، طواف فقط از آن گرد این کعبه هست.
این عبادت را میخواهید، طواف را دوست دارید، بیا گرد کعبه طواف بکن. حتی گرد قبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جایز نیست، روا نیست، حرام هست. اگر کسی به قصد عبادت قبر پیامبر و ولی و نبی و هر کس که میخواهد باشد، انسان به قصد عبادت بره یک مکان را اختصاص به طواف بگیره و او را طواف کنه، از دین جدا می شود. این بزرگترین درسیه که جریان طواف برای حاجی محترم میده. دروس دیگر چیست که ما از این طواف دروس دیگری را میگیریم، انشاءالله بعد از میان برنامه بیان می شود. سال 7 گامی در راستای بیداری. مجددا السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ولیطوفوا بالبیت العتیق. باید این بیت عتیق طواف شود، نه دیگر جا و دیگر مکانی. دروس دیگری که ما از این طواف و یا چرخیدن به گرد کعبه معظمه و مشرفه هست، درس دیگری که میگیریم اینه که هنگامی که در طواف هستیم، همه کسانی که در گرد کعبه هستند شعارشان چیست؟ دعایشان چیست؟ همه از کی طلب میکنن؟ همه شعار یکی، لباس یکی، همه بالاخره آمدن تا از پروردگار عالم بخواهن و طلب کنن و اظهار عبودیت و بندگی داشته باشن. در طواف درسی که میگیریم اینه که هنگامی که طواف میکنیم، اگر غنیه در کنارش یک فقیر طواف میکنه و اگر فقیره در کنارش یک غنی طواف میکنه. فقیر و غنی و عرب و عجم و همه بالاخره در گرد این کعبه معظمه، در گرد یک خانه، در یک هماهنگی خاص، همه با هم دیگر، همه میگن ربنا، پروردگار ما، یا ربی، ای پروردگار من. درس وحدت را به ما میده. در طواف هیچ جا گفته نمیشه که تو شافعی، تو مالکی، تو حنبلی، تو حنیفی، تو فلانی، تو فلانی، تو فلان. نه خیر، همه بر محور کتاب الله و سنت رسول صلی الله علیه و سلم، همه به این سرزمین آمدن با این عمل کردن. ولیطوفوا بالبیت العتیق. شافعی هم هست با این آیه ایمان داره، مالکی هم هست با این آیه ایمان داره، حنیفی هم هست ایمان داره، حنبلی هم هست ایمان داره. همه مذاهب حقه. در گرد کعبه وقتی میچرخن، اینها را چی چیز اینجا آورده و کشانده؟ این آیه مبارکه که الله سبحانه و تعالی میفرماید و اذن فی الناس یأتوک رجالا و علی کل ضامر یأتین من کل فج عمیق. و این آیه مبارکه که الله سبحانه و تعالی فرموده ولیطوفوا بالبیت العتیق. پس درس دیگری که ما از گرد کعبه میآموزیم درس اتحاد و اتفاق.
اتفاق هست، درس مهر و محبت هست، درس اخوت و برادری و برابری هست. انما المؤمنون اخوه، به درستی که همگی مؤمنین برادر هم دیگر هستند. چرا امروز دشمن میخواه بین امت اسلامی نفاق ایجاد کنه؟ چرا امروز دشمن میخواه امت اسلامی را به جان هم دیگر بیاندازه؟ از تمام کشورها، از همه قاره ها، نژادهای مختلف، رنگهای مختلف، لسانهای مختلف، ولی شعار یکی، همه چی میگن؟ اهدنا الصراط المستقیم، الحمد لله رب العالمین. هنگامی که در داخل مسجد الحرام وقت نماز میشه، چند امام هست؟ یک امام. کل این جمعیت، شافعی و مالکی و حنبلی و حنیفی و سایر مذاهب حقه دیگر، همه می آین، عرب و عجم، ترک و تاجیک، سیاه و سفید. وقتی که امام میگه ولا الضالین، همه با آواز بلند میگن آمین. اینها چیست؟ الله سبحانه و تعالی وقتی من و تو دعوت میکنه در کنار کعبه، تا این که من و تو بفهمیم، بدانیم که حکمت از جمع شدن در گرد کعبه چیست. چی درسی میگیرید؟ درس وحدت، درسی که انما المؤمنون اخوه، به درستی که همگی مؤمنین برادر یک دیگر هستند. المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان هست. این درس میده الله سبحانه و تعالی در آیات زیاده اشاره میکنه و میفرمایه ولتکن منکم امة یدعون الى الخیر، ولتکن منکم امة، شما امت خیر هستید. الله سبحانه و تعالی همه را امت گفته، کنتم خیر امة اخرجت، شما بهترین امت هستید. در هر گوشه ای از حرم وقتی ببینید که برادری نشسته هست قرآن تلاوت میکنه، از هر نقطه دنیا باشه، احساس بکن که او برادر توست و او خواهر توست. از هر جا میخواه باشه، لسانش را بفهمی یا نفهمی، بدانی یا ندانی، او خواهر توست و او برادر توست. الله سبحانه و تعالی میفرماید و اطیعوا الله و رسوله، اطاعت از خدا و رسول داشته باشید. همه اینها در گرد کعبه جمع شدن، اطاعت از خدا کردن، اطاعت از رسول صلی الله علیه و سلم. قرآن می فرماید و اطیعوا الله و رسوله ولا تنازعوا، شما با همدیگر منازعه نکنید، با همدیگر کشمکش نداشته باشید. شما در گرد کعبه دیدید، متوجه شدید که عرب و عجم و همه بالآخره در کنار همدیگر، در یک نماز، در یک صف، همیشه قبل از این که شخص به حج بیایه، در هر محل و منطقه و قریه‌ای که هست، اگر در یک محل هست، همان همسایه های خود را میبینه، هم جواران خود را میبینه. شافعی در محل خود همیشه برادران شافعی را دیده، حنیفی در محل و منطقه خود همیشه حنیفی را دیده، مالکی، حنبلی در یک قسمت. اما وقتی که در حج میایه، میبینه که در یک صف 4 برادر در کنار همدیگر با محبت ایستاده هستند. این شافعی هست،
این مالکی هست، این حنیفی هست، این حنبلی هست، همه بر محور قرآن و سنت رسول صلی الله علیه و سلم. به اینه که الله می فرماید ولیطوفوا بالبیت العتیق، طواف کنید در این بیت عتیق، بیایید که در اینجا دروسی نهفته هست، درس وحدت و درس محبت و درس صمیمیت و درس برادری و درس برابری و درس مساوات و همه اینها. ادامه آیه چی می فرماید؟ ولا تنازعوا فتفشلوا و تذهب ریحکم. اگر شما اختلاف کردید، اگر شما به جان همدیگر افتادید، اون ابهت شما و شأن و شوکت شما از بین می رود. واصبروا، صبر کنید. مسائل جزئی را بزرگ نکنید، مسائلی که قابل بحث نیست بحث نکنید، مسائلی که قابل این نیست که شما بیایید عصبانی شوید به خاطر اون، شما اون مسائل پیش با افتاده را کنار بزنید. واصبروا، صبر کنید. وقتی صبر کردید الله سبحانه و تعالی پاداش صابرین، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، بی حساب هست. پس به هر حال دروسی که از این طواف کعبه معظمه و مشرفه گرفتیم، اول این بود که گفتیم که این عبادت خاصه گرد کعبه معظمه و مشرفه هست. حتی شما نمیتوانید کوه صفا را طواف کنید، کنار کعبه هست. شما نمیتوانید تنها بیایید گرد مقام ابراهیم علیه السلام طواف کنید، نه خیر. شما نمیتوانید سنگای مکه را بیرون از مسجد الحرام بردارید طواف کنید، نمی شود. ولیطوفوا بالبیت العتیق. این عبادت فقط در گرد کعبه هست، در هیچ مکانی نیست. و دروس دیگر درس اتحاد و اتفاق و انسجام و همبستگی امت اسلامی را در گرد کعبه معظمه و مشرفه نشان میدهد. الله سبحانه و تعالی همه عبادات ما را مورد قبول درگاه خیش بگرداند و بر ما توفیق بدهد که از این دروس حج درست و صحیح استفاده کرده و در زندگی خود پیاده نماییم. تا برنامه بعد شما را به ذات یگانه می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق. سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق.